اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. گفتگوی ازمو درباره قیامت بود. گفتگوی ازمو درباره معاد بود که ما باید معاد خو را اصلاح کنی که اثرات بسیار خوب و اثرات بسیار مثبت دمزی دنیا هم حتی درای خود نشان میده برای کسی که برای معاد یقین داشته باشه. اگر در اورال سوسایتی مردم شی برای معاد یقین داشته باشه بسیار اثرات مثبت داره. ما امروز میخواهیم که یک اثر بسیار خوب شی در خدمت شما بیان کنم که اگر کس برای معاد یقین داشته باشه، اگر کس برای قیامت یقین داشته باشه، اولین اثری خوب و اولین امپکتی بسیار خوب او یکی نشاط آور است. یعنی ببخشید انسان خبره که کارهای خوب از ما در یک جای ثبت میشه، یک جای در او نوشته میشه و ما اونجی مورم انعام میگیرم، ما اونجی مورم مرا امو اجرشی میده، مر پاداشی کسته میده، مر انعامشی میده و این خودشی انسان نشاط آوری بین انسان پیدا مونه. انسان دیده اگر گو کاری بسیار خوب انجام بیده و خبره که اولا بی از ما یک کسی است که عادله، یک کسی است منصف است، اگر ما این کار انجام دادم او مرینی انعام میده یا فلان پست میده، برایشی امی کار خودشی نشاط آور است، امی مثلا استدی خودشی یک نشاط آور است. لذا جمله امام حسین علیه السلام بسیار یک خوب جمله و عجیب جمله گفته که یعقوب چقدر دلش میخواست که یوسف را، حضرت یوسف علیه السلام را ببینه. چیمشی کور شد، چشمایشی کور شد، 30 سال دی فراق کست مند و وقتی که ملاقات کرد بسیار نشاط آور بود. امام حسین میفرماید که والله ما اون قدر که یعقوب اشتیاق داشت که حضرت یوسف را بینگرنه، همون قدر که است دلی از ما هست که ما حضرت پیغمبر را در دنیا بینگرنم، حضرت زهرا سلام الله علیها را بینگرنم. ما از مرگ کست ترس نمخورم. یک یاد مرگ و یاد از دنیا برای ما یک آرامیش کست میره. حتی اگر شما توخ کنین که نیر دیت اکسپریانس و زندگی از پس زندگی باز یک انتریو داده، اگر ما اینا توخ کنی بسیاری از اینها حتی گناهکار بودن لیکن امی اقرار کردن که حقیقت اونجی است. باز دمنه بریکیت مگم وقتی که ما حقیقت را اونجی مگم معنیش نیست که ما دنیای خو اله بیدم، ما دنیا را کار بار طرف فیوچر خو توجه ندم. نه زنی من حتی اگر ما دو دنیا هم برای دو دنیا توجه بیدم و منزل آخر خو دنیا را خیال کنم، امی دنیای من بسیار نشاط آوره، همین دنیای من بسیار آرامیش پیدا آرامیش مر میده. یعنی یک ما یک سکون که است در من دل خو که دیگه نداره واقعا. ما پیشنهاد فهم گفتم که سویدن اولین کنتری است که منی استرس مبتلا هست مردم شی، ده او ترقی خو، ده او اوج تکنولوژی خو. لذا ازانی من مو این نکته عرفانی را و این آیه عرفانی را باید توجه کنی. انا لله و انا الیه راجعون. مو از طرف خدا آمده به طرف خدا موری. در وسط چی باید مو عمل انجام بدی، در وسط چی باید در دنیا مو کارهای خوب انجام بدی، حق مردم را نخری. والله بار مگم حق مردم را مو باید نخری. خداوند متعال مر توفیق بده که مو از طریق معاد منیمو سکون کسته پیدا شونه. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.